امروز مظلوم ترین کشور افغانستان هست. به هر گوشه از این سرزمین که نگاه میکنیم جز آوارگی چیزی نمیبینیم. امروز افغانها هستند که نابود میشوند، افغانها هستند که ویران میشوند. کودک مظلوم افغانستان هست که امروز یتیم و بی پدر می شود. زنان افغانستان هستند که بیوه می شوند و شوهرانشان تکه تکه می شوند و آواره می شوند. همه ملت امروز از آتش جنگ های داخلی می سوزند و رنج می برند. این وضعیت است که همه ما و شما را به ستوه آورده و همه ما احساس درد و رنج و غم و حزن داریم. چه خوب است که همه ما بیاییم به آوارگانی که خانه های خود را از دست دادن دست ترحم بکشیم. به اون یتیمی که به انتظار پدر است و پدرش در زمین پرپر می شود دست نوازش بکشیم. به اون مادر و خواهری که امروز از پدر و شوهر محروم شدند دست نوازش بکشیم. به اونهایی که خانه های خود را از دست دادن و خانه هایشان ویران شدند، کوچ کردن به جاهای دیگر، به اونها کمک بکنیم، همیاری بکنیم، مساعدت بکنیم. اگر نیازی دارند به اندازه توانمان نیازهایشان را برآورده بکنیم. واقعا مظلومن. اینجاست که همه ما باید تلاش بکنیم تا ای که این مظلومین را تا اندازه توانمان از این بدبختی ها برهانیم. با امیدی که افغانستان آزاد و آباد باشد و دیگر شاهد جنگ و خونریزی در این سرزمین نباشیم. با امید روزی که پرچم صلح در سر تا سر افغانستان به اهتزاز درآید.